سلام دوستان، خیلی خوشحال هستم که امشب برای فال پنجشنبه 25 آذر در خدمت شما هستم و مثل هر شب دوستان مهربانان خوش آمد میگم به عزیزانی که تازه عضو کانال شدن. دوستان خیلی خیلی خوش آمدین و همچنین سپاس فراوان از شما دوستان یاران. تشکر از این همه لطفی که شما در حق من دارین. دوستان قدر شناس این همه عشق و محبت شما هستم. دوستان اگر تا حالا عضو این کانال نشدین، برای حمایت از این کانال لطف کنین اون دکمه پایین سمت راست رو فشار بدین تا عضو این کانال بشین و اگر میل دارین عزیزان این کانال رو هم به دیگران معرفی کنین. دوستان همونجور که دیدین من فالهای نیمه اول 2022 رو براتون گذاشتم. این سخن رو در جلسات بعدی هم تکرار خواهم کرد تا اینکه شما بتونین، اونای عزیزانی که متوجه نشدن میتونن برن در لیست فالهای 2022 فالشون رو نگاه کنن. در پایین در دسکریپشن میتونین ماه مورد نظرتون رو نگاه کنین دوستان. و همچنین دوستان ما فالهای دی ماه دارم آماده میکنم، تقریبا تمام شدن و بعد از اون باید برم سراغ فالهای احساسی که هفته دیگه براتون روی خط میذارم. خب این از این بود، امیدوارم همه حال همهتون خوب باشه دوستان. بریم ببینیم چه خبر هست امشب در کارت ها با شما. اوکی، کیمیاگر براتون افتاد. عزیزانی هستن که یا میخوان مسئله رو شروع کنن یا اینکه دارن قدرتم رو به دست میارن. همه عوامل در اختیار من هستن که من بتونم باهاشون یه چیزی درست کنم. این کارت منو یاد دقیقا آشپزی میندازه که من تمام مواد اولیه رو دارم و با اینا چه کار میتونم بکنم. یه غذای خوشمزه درست کنم یا یک غذای شور و یا یک غذای بیمزه. به هر حال دوستان توجه کنین که این کارت حرف از این میزنه که من دارم اعتماد به نفس میگیرم، شروعی دوباره دارم. کارت یک آرکانهای ماژور تاروت هستش و تا خانه 21 من هنوز راه دارم ولی قدرتمند هستم و اعتماد دارم که من همه چیزو میتونم به دست بیارم، قدرت دارم. خب بریم ببینیم که کارت‌های دیگه بهمون چی میگن. دوستان امیدوارم با توضیحاتی که من در مورد هر کارت تاروت بهتون میدم شما کم کم با کارت‌های تاروت آشنا میشین و وقتی که حتی کانال‌های دیگر هم که بخواید نگاه کنین که برای شما توضیح در مورد کارت‌های تاروت نمیدن، میتونین بگین ببینین آیا این فال درست هست، آیا اون طرف داره حرف درستی به شما میزنه. به هر حال باعث میشه که شما آشنایی با تاروت هم پیدا کنین دوستان. خب ببینیم کارت‌های دیگه بهمون چی میگن. اوپ، کارت بعدی دوستان حرف از خانم ملکه آتش میزنه. ببین بسیار زیباست. عزیزانی هستن که دارین جذبتون رو به دست میارین، همونجور که اینجا این حرف رو میزد، اعتماد به نفس در گرفتن و شروع دوباره داشتن، کارت ملکه آتش هم همین حرف رو به ما میزنه. من دارم اعتماد به نفس میگیرم، من جذابیتم رو دارم به دست میارم و اینکه میخوام دست به کاری بزنم، دست به عملی بزنم، حالا دیگه میخوام وارد عمل بشم. برای یک سری دیگه از عزیزان هستش که در مورد این ملکه آتش میخوان شروعی دوباره دارن، شروعی دارن از اول. شاید شما با یک خانم زیبا و جذابی آشنا شدین و یا اینکه شما خودتون خانم ملکه آتش هستین. اگر نخوام به خود به صورت شخصی بخوام صحبت کنم، پس این حسی که در درون شما هستش و دارین اعتماد به نفستون رو به دست میارین و اینکه میخواین دست به عمل بزنین، شما دوستی خوب هستین، همکاری مهربان و اینکه دیگران میتونن روی شما حساب کنن. ببینیم کارتای دیگه بهمون چی میگن دوستان. کارت دیگه حرف از سورپرایز و کادو برای شما میزنه. دوستان پس شما شروعی هستش برای شما در زندگی شما که مثل یک کادو هستش. شادم به صورت واقعی عزیزانی هستن که کادویی بهشون میرسه.
این اعتماد به نفس گرفتن شما، دست به کاری زدن و این شروعی که مثل هدیه ای سر راه شما قرار گرفته، باعث میشه که شما جلو برین دوستان. سورپرایزی داریم به خودت، یا اینکه خودتون دارین به خودتون کادو میدین. حتما کسی نباید بهتون کادو بده. من وقتی که به خودم اعتماد به نفس میگیرم، وقتی خودم رو رها میکنم، این حرف رها زدن رو شدن و من هی تکرار میکنم تا اینکه ضمیر ناخودآگاه شما هم بپذیره این مسئله رو، پس من خودم به خودم یک کادو دارم میدم و کادوهای سر راه من قرار میگیره که من ازشون هیچ بی اطلاعی ندارم و سورپرایز میشم. خب ببینیم کارتای دیگه به همون چی میگن دوستان. کارت دیگه دوستان ببینین، این آب هست. آب یعنی که مسائل، حرف از احساسات میزنه، حرف از این میزنه که کنه این یک قایق چوبی هستش که داره جلو میره روی آب، هیچ پارویی نداره، یه دوتا بال داره که داره خودش جلو میره. حرف از این میزنه که مسائلی هستن که شما در موردشون ممکنه که شک داشته باشین، مسائلی هستن که در موردش ممکنه که شما بله به احساسات شما مربوط باشه. اگر من بخوام همه این کارت ها رو با هم دیگه بخونم، این هستش که کادویی داره سر راه من قرار میگیره که حال منو خوب میکنه. ممکنه مسئله‌ای بوده که خیلی یواش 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 داره پیش میره و اینکه من در مورد این مسئله شک داشتم، به انجام رسوندن اون شک داشتم و اینکه ببینید پارو نداره این قایق و اینکه حتی بادبان هم نداره که دو تا پر کوچولو هستن. خب دوستان ببینیم کارت های دیگه بهمون چی میگن. کارت رو میزنم سر چش و کارت بعدی حرف از ببینیم بنیادی قوی میزنه، حرفی از مسئله میزنه که چهارچوبی محکم میزنه برای ما و حرف از این میزنه که شما بنیادی قوی دارین، مسائل دارین بر اساس یک چیز محکم بنا میکنین. برای یک سری از شما دوستان هم دارین یک امنیتی رو به دست میارین، نمیخواین چیزی رو از دست بدین دوستان. بعدن کارت ها در موردشون توضیح میدم، ولی اول بریم ببینیم که در سر شما چه میگذرد، در زندگی احساسی شما، در زندگی کاری مالی و اینکه ببینیم چه خبر است دوستان. در سر شما دوستان این کارت چند روزی هست فکر کنم با ما خیلی دوسته، با رفیقمون شده. در سر شما یک سری از شما دوستان به جستجوی چیزی هستین، یک سری از شما به فکر تحصیل کردن هستین، یک سری از شما به فکر مطالعه هستین، یک سری از شما به فکر این هستین که برین فضولی کنین تو زندگی دیگه، برین جاسوسی کنین ببین چه خبره. خب اشکال نداره، یه وقتی حقیقتا اینجوری هستش که خاله زنکی یه وقتای کیف میده، ولی همیشه نه. خاله زنکی رو به صورت خیلی معتدل و متوازن استفاده کنیم ازش. خب این کارت حرف از این میزنه که شما عزیزان ممکنه که به فکر یک مسئله هستین که در روش دارین مطالعه میکنین، اول یک مسئله هستین، میخواین به جرفای این مسئله بریم. یک مسئله هستش، نوپا هستش. برای یه سری دیگه شما دوستان یک نوجوان هستش، ممکنه فرزندی باشه، خواهرزاده، برادرزاده، کسی باشه که در سر شما بسیار به قولن جوانی هستش، نه که نوجوانم، جوانی هستش که برای شما مهم هست، در سر ذهن شما هست دوستان. ببینیم کارت دیگه چه خبر هست. کارت دیگه در مورد مسائل احساسی یه نفری داره در میره، نگاه کنیم یه نفری این ماه رو میبینیم زیر نور ماه داره یک پا برچین دوزی میکنه در میره. حالا عزیزانی هستن که در مورد مسائل یا اینکه شما به خاطر که همش هم نباید در اون طرف بیچاره بخونده بشه کارتا، شما دارین زیر مسئله در میرین، پا برچین از یک رابطه دارین فرار میکنین، یا اینکه اون شما بهتون خیانتی شده دوستان. برای یک سری از شما عزیزان ممکنه که شما بهتون خیانتی شده باشه. خب ببینیم چه خبر هست در مورد مسائل
کاریتون، در مورد مسائل کاریتون. به به دوست داشتم اینو بیاد برای کار تا یک احساسی، اومد متاسفانه برای مسائل کاریتون. پس برای یک سری از شما دوستان یک قرارداد افتاده، یک مشارکت افتاده، مسئله هستش بسیار متوازن. یک سری از شما دوستان یک تعادل بسیار زیبا و الهی داره وارد کارتون میشه. کارت بسیار زیبایی هست و ببینید در مورد مسائل مالی چه خبر هست. در مورد مسائل مالی دوستان شما نقشاتون رو کشیدین، کارا رو کردین، آماده به حرکت هستین، آماده این هستین که یک مسئله پیش بیاد که شما پا جلو بذارین. دارین افقهای جدید رو نگاه میکنین در مورد مسائل مالی. ممکنه که نقشه های دیگه ایش، سرمایه گذاری های دیگه ای، کارهای دیگه ای دارین بهش فکر میکنین در مورد مسائل مالی. به هر حال اسمتون رو جذب کردین و آماده به حرکت هستین دوستان. ولی این کارت، کارت صبر هم هست. من صبر دارم میکنم به خاطر که این خانمه میخواد بره روی موج ها، ولی هنوز موجی نیست. منتظر این هستش که یک موجی بیاد و اونو با خودش ببره. پس یک سری شما دوستان عزیز منتظر موقعیتی هستین در مورد مسائل مالیتون. خب ببینیم که در چه چیزی کمکمون میکنه دوستان. چیزی که کمکمون میکنه مسئله هستش، ببین تلنگری به ما داره میخوره. برای یک سری از شما دوستان یه چیزی تو زندگیتون اتفاق افتاده که انگاری که شما رو تکان داده باشه، یا اینکه تکان خواهد داد، و این مسئله باعث میشه که شما انگاری یک نگاه دیگر رو پیدا کنید. اینکه شما تمام انگاری اون یک سری از شما عزیزان، اون عقایدی که داشتین، اون چیزهایی که در درون شما بوده، انگاری تکانی خورده و دارین عوض میشین. این تغییر و تحولی که در شما هست دوستان باعث میشه که نگاهتون رو روی مسائل عوض کنه و اینکه به یک سمت و سوی جدیدی برین که براتون خوب باشه. این کمکتون میکنه. چه چیزی دوستان به چه سمت و سوی دارین میرین و به سمت و سوی ببینین عزیزانی هستن که دارن به خودشون میرسن، رفاهی دارن. من همیشه این کارت بهتون میگم رفاه یک مسئله نسبی هستش. حتما این نیستش که حساب بانکی من چقدر هستش و من چه ساکی دست میگیرم و نمیدونم چه کفشی پامه و این چیزا، چه خونه‌ای دارم. نه، رفاهی دارم برای خودم، مستقل هستم، به سمت و سوی یک استقلال و خودکفایی، این که من خوب خودم هستم و خودم با خودم از خودم راضی هستم. واقعیتش این هستش، من میدونم من آدم خوبی هستم. دوست داریم با دیگران تقسیم کنیم. اگر دیگران اومدن فبه ها، نیومدن هم اشکالی نداره، من خودم خوب و خوش و خرم هستم. پس به یک سمت یک رفاه و یک استقلال داریم میریم دوستان. خب دوستان، من توضیح در مورد فال ها بهتون بدم و بعد میریم به دنبال کارت های دیگه در مورد احساسی و سخنان دیگه. پس دوستان دارم برای یک سری از شما دارم شروع دوباره میبینم دوستان، و همچنین دارم میبینم که اعتماد به نفس دارین میگیرین. عزیزانی هستن که تمام عوامل در دستشون هستش که بتونن استارت یک مسئله رو بزنن. این مسئله ممکنه که برای خانم که شما باشین هستش، یا در مورد خانمی که در ذهن شما هست باشه. و اینکه به طور کلی این کارت به من میگه که شما دارین اعتماد به نفس میگیرین و وارد عمل میشین. از مرحله فکر رد شدین، جذبتون رو به دست آوردین و اعتماد به نفستون رو به دست آوردین. این مسئله باعث میشه که مثل یک کادویی که زندگی سر راه شما قرار بده، یک سورپرایز بسیار خوبی داره وارد زندگیتون میشه. عزیزان این مسئله بوده که شما شاید مدتی بوده روش مسائل خیلی آرام حرکت میکردن، شک و تردید داشتین. پس بدونین که داره یک آرامش وارد زندگیتون میشه و یک چهارچوب بسیار محکم. خب عزیزانی هم هستم که ممکنه این شکشون این باشه که این کادویی که سر راهمون قرار میگیره، حالا من مثلا اینقدر این وقتا اتفاقاتی افتاده تو زندگیم که اعتمادمو از همه چیز به دست آورد، از دست دادم، مبادا این کادو کادوی زهری باشه که من اون امنیتم رو از دست بدم. ممکنه این همچون تفکریم برای یک سری از عزیزان بهتون دست بده، ولی به هر حال داره کادوی بسیار زیبایی سر راهتون قرار میگیره. و شروع این نازنین دوستان در مورد مسائل چیزی که در سر دارین، حالا یک جوان یا نوجوانی هستش که بهش دارین خیلی فکر میکنین دوستان، یا عزیزانی هم هستن که دارن مطالعه انجام میدن، تحقیق انجام میدن در مورد مسئله باید فکر کنن، یا اینکه شما به فکر تحصیل هستین. به طور کلی بتونم گفتم که ممکنه که یک سری شما هم خیلی فضول باشین، در مورد دیگران دارین جاسوسی میکنین.
خب در مورد مسئله احساسیتون دوستان، حالا یا شما دارین در میرین از زیر یه مسئله، یا شخص احساسیتون از زیر یه مسئله داره در میره، و اینکه پاورچین موازه این کار حرف از این میزنه که ممکنه که من خودم هم مسائل خودم خراب کنم در مورد مسائل احساسیتون، و اینکه در مورد مسائل کاریتون دوستان، دارم میبینم که برای شما یک تعادل و توازن بسیار زیبا داره برای زندگی کاریتون میشه، برای یک سری از شماها دوستان یک شراکت هستش، یک قرارداد هستش، و برای دیگران واقعا یک مسئله بسیار خوب، یک آرامش، یک اعتدال برای زندگی کاری شما داره میشه دوستان. در مورد مسائل مالی شما منتظر هستین، آماده هستین، عزمتون رو جذب کردین، و اینکه آماده موقعیتی هستین که دست به عمل بزنین. چیزی که کمکتون میکنه این تغییر و تحولی بوده که در زندگی شما، در روح شما و در جسم شما به وجود اومده و شما رو چکار کرده؟ شما رو متحول کرده و دیگه دارین تغییر میکنین دوستان. نظرتون رو یه مسائل دارین عوض میکنین و به چه سمت و سوی دارین میریم؟ به سمت سوی یک استقلال بسیار زیبا. من خودم خوب خودم هستم و اینکه مستقل هستم و از رفاهی که دارم استفاده میکنم. دیگران خواستم بیان بفرماین، نیومدنم اشکالی نداره، خودم هستم و خودم. خب دوستان ببینیم که در مورد مسائل احساسی فرشتگان عشق چه حرفی به اون میزن. خب بهتون داره میگه که باید همدیگر رو خوب بشناسین. ممکنه این، ببینید این کارت زیر کاری در رفتن هستش، ببین خیانت هستش، به خاطر که چی؟ شاید یه سری از عزیزان دارن از زیر یک مسئله در میرن، یا شخص احساسیتون داره فرار میکنه، یا اینکه حالا این کارت حتما خیانت هم نیستش، به خاطر که شناخت کافی از همدیگه ندارین. پس این کار دعوت به این میکنه که برین از همدیگه رو بهتر بیشتر بشناسین، و عزیزانی هم هستن که این کار داره بهشون میگه محتاط باشین، شما هنوز اون شخص رو به درستی نمیشناسین. ممکنه که این شخص پس این کارت خیانت که افتاده یه مرتبه در بره، یه مرتبه گاستینگ کنه، یه مرتبه شما بشینین و دستتون باشه توی حنا. پس برای مواظب مسائل احساسی باشین دوستان. قلب نازنین نمونه الکی زیر پای کسی نریزین که لهش کنه. ببینیم اول یارو یا خانم چند مرد حلاج هستش، بعد بگیم حالا بفرمایید. قلبم رو میذارم در اختیاره. همه لیاقت این مسئله رو ندارم. خب بریم ببینیم دوستان چه خبر هست در ذهن خانم های محترم، کجای این دنیا هستن و این کره زمین، آیا مگولی مگولی هستن یا اینکه نه اخمو و خشمگین و متمرکز. ببینیم چه خبر هست. خانم ها در مورد یا قطب مؤنث یا یین در مورد آقایون، قطب مذکر یا یانگ چی میگن. کارت اول دوستان کارت خانمی هستش که میگه که من به خودم اعتماد دارم و میدرخشم. حرف از اعتماد به نفس اینجا داشت میزد دوستان، و اینکه من کاملا حس میکنم که محافظت شده هستم. محافظت شده بودن اینجا بود دوستان که حرف از امنیت و بنیاد قوی میزد. خب ببینیم چه خبر هست دیگه. این کارت توی کارت ها خانمی هستش که خانم همه تو زرد امشب، من خودم رو آزاد کردم از چنگال تو، و اینکه من احساس خوب و راحت میکنم. دوستانی هستن که ببینید این کارت احساسی بود که خودش رو داشت یه شخصی فرار میکرد، و اینجا هم دیدیم که داره اعتماد به نفس میگیره. پس خانمی هستش که خودش رو از شاید انتظار بی خودی در مورد شخصی داره رها میکنه. میدونین همیشه میگم خودتون رو رها کنین، خودتون رو مثل این قایق به دست آب بدین، بذارین بره. سرنوشت اگر قرار شخصی رو برای ما برگردونه برمیگردونه. ببین کارت بعدی بهمون چی میگه؟ دو تا کارت افتاد. کارت بعدی بهمون میگه خانمی هستش که وابسته، و اینکه میگه که من به تو وابسته هستم بدونی که خودم بخوام، و اینکه من دوست دارم خودم رو رها کنم. پس یک سری از شما دوستان رها شدین، و یک سری از شما دارین سعی میکنین خودتون رو رها کنین عزیزان. و خانمی هستش صبور، و اینکه میگه که من اونقدر که باید منتظر میمونم برای من زمان وجود نداره و همه چیز نسبی هستش. خب امیدوارم که خانمایی که این فکر رو میکنن در این حالت باشن، یعنی اینکه من مستقل هستم، من به خودم میرسم. دوستان توجه کنین، همیشه وقتی که انرژی انتظار در
مخصوصا برای روابط قطع شده وجود داشته باشه، انرژی بسیار منفی هستش. حرفی که من همیشه میزنم میگم که وقتی که مسئله شد شما بپذیرین اون مسئله، بگین این تمام شده و اگر برگشت وجود داشته باشه، یک رابطه جدید هست، مثل این میمونه که من با یک شخص جدید وارد رابطه بشم، انرژی انتظار باعث میشه که ارتعاشات بسیار منفی تولید کنه و پیام های بسیار منفی به اون شخص داده بشه. مواظب انتظار باشید. هیچ کس منتظر هیچ کس نمونه دوستان توی زندگی. خب ببینیم چه خبر هستش که در ذهن و سر آقایون چه میگذرد. در ذهن آقایون آقایی هستش حسود و اینکه میگه که من نمیخوام هیچ آقای دیگه نگات کنه. بسیار خوب، آقایون غیرتی شدن. خب ببین چه خبر است دیگه. دیگه آقای هستش منطقی و اینکه میگه که من به علائم این کائنات هیچ اعتقاد ندارم و من فکر میکنم همه چیزو خودم میآفرینم. پس آقایی هستش که واقعا علائمی از شخص احساسیش داره میبینه، کائنات سر راهش قرار میدن، ولی با همه احوال داره چشماشو میبنده. خب ببینیم چه خبر هست. میگه کارت دیگه، کارت بعدی آقایی هستش که خوشبین و اینکه میگه که من به آینده اعتماد دارم و اینکه من میدونم که من با تو خوشبخت خواهم شد. این آقا حسوده میگه که من با شما خوشبخت خواهم شد. حالا بریم ببینیم آقا غیرتیه، اون یکی چه خبر هست. و این یکی هم که میگه که آقایی هستش که بیدار شده و اینکه میگه که من رابطه خود من رو با تو فهمیدم و اینکه من میدونم که سرنوشت من با تو هستش. هر چقدرم که آقایون بخوان چشمشون رو، یک سریاتون، همه رو نمیگم دوستان، چشمتون رو روی مسائل ببندید، میبینم که اینجا بیدار شدیم دوستان. خب عزیزان حالا بریم ببینیم که عزیزانی که در جدایی به سر میبرن، شخص احساسیشون امشب چه پیامی براتون داره، شخص احساسی برای شما امشب چه پیامی داره دوستان. دو تا کارت میکشیم، سه تا کارت افتاد. هیچ کس ما رو از هم جدا نمی کنه. من رو آنچنان که هستم بپذیر. هفته های آینده آسان نخواهند بود. پس شخص احساسی شما داره به شما فکر میکنه، ولی من فکر میکنم وقتی که حرف از هفته میزنه یعنی که هنوز این جدایی ادامه داره. چند هفته ای ممکنه بهتون داره میگه هفته های آینده آسان نخواهد بود. و بریم سراغ تکنیتتون دوستان. نیت کنید که من با فرشتگان برای شما با کارت های فرشتگان ببینم در مورد نیت شما بتونم. دوتا رو بیدم سجاش، من یکی بخوام. بهتون میگه در هفته های آینده. پس جواب شما در هفته های آینده هست دوستان. و حالا بریم ببینیم که فرشتگان مقرب برای شما چه پیامی دارن دوستان. بهتون میگه که ارتعاشاتتون رو بالا ببرید. یادتون بهتون گفتم انتظار ارتعاشاتتون رو پایین میاره و انرژی تغییر میده، در واقع به انرژی منفی میفرسه. اینجا حرف فرشتگان نگهبان شما دوستان دارن حرف از ارتعاشات، بالا بردن ارتعاشات میزنن و اینکه میگن که از من میپرسی چرا حالت خوب نیست، برای چی تو این امتحان سخت رو داری پس میدی، برای چی تو اینقدر گم و گیج شدی، باید ارتعاشاتتو بالا ببری. با انرژی که تو در درون اون الان هستی معلومه که نرمال و طبیعی هستش که همه چیز منفی باشه و تاریک، و تو اینقدر منفی گرا باشی، خودت رو به من متصل کن و اینکه با من به سمت بالا برو. پس دوستان
فرشتگان مقرب از شما دارن، از شما میخوان که ارتعاشاتتون رو عوض کنه. بسیار جالب بود حرف از ارتعاشات زدم و اینکه این فرشتگان مقرب هم همچون پیامی به شما میدن. خب حالا دوستان ببینیم که عزیزان از دست رفته چه پیامی برامون دارن. دو تا افتاد، من یکی میخوام، اونی که اول از همه دیدنش رو برمیدارم. ساعت 11:11 ساعت‌های آینه بهتون میگه که آیا تا حالا متوجه شدی ساعت‌های آینه رو دیدی؟ چه هر موقع یه ساعت آینه رو میبینی بدون که من به تو فکر میکنم، من اینجا هستم در این لحظات و بدون که این ساعت آینه ساعت پیام من هستن و من در اون لحظه از تو حمایت میکنم. خب دوستان این فال شما بود، امیدوارم که خوشتون اومده باشه. روز روزگار خوش و تا فال دیگه. خدا نگهدار دوستان.